روز ولنتاین یا روز عشق، امسال میشه 26 بهمن ماه، روزی است که تمام عزیزان که در کنار هم هستن و یا نیستن میتونن با هم صحبت کنن، پیام بفرستن، گل به هم دیگه بدن، اون ابراز محبت و علاقشون رو بگن. اما بسیاری از زندانیان سیاسی، تقریبا همشون، این امکان رو ندارن. کمیته مبارزه برای آزادی زندانیان سیاسی از چند سال پیش شروع کرد و در روز ولنتاین سعی کرد توجه مردم دنیا رو به وضعیت زندانیان سیاسی و بالاخص زندانیان محروم از دارو و درمان جلب بکنه. و در این روز از همه خواست که صدای این زندانیان باشند. کارزاری که از 2013 شروع کردیم به اسم کارزار حمایت از زندانیان محروم از درمان به اسم نگذاری قلبشان از تپش باز ایستد. از مردم خواستیم در این روز عکس یک زندانی رو دستشون بگیرن و امسال هم از شما عزیزان میخوایم که در هر جای دنیا هستین عکس یک زندانی رو، اسم یک زندانی رو، مخصوصا زندانیایی که از دارو و درمان محروم هستن رو دستتون بگیرین و حتی یک لحظه هم شده بگین که صداش هستین، بگین که انعکاس صداش هستین و نمیگذارید قلبش از تپش باز ایستد. یادمون نره تعداد زیادی از این زندانیان حتی نمیتونن عزیزانشون رو ببینن. کسانی مثل گروخ ایرایی و آرش صادقی که بیشتر ایام با هم بودنشون رو در زندان گذروندن بدون هم. حتی بیشتر از 15 ماهی که حق ملاقات نداشتن. بسیاری از زندانیان حتی نتونستن فرزندانشون رو برای ماها و سالها ببینن و یا صداشون رو بشنون، کنار عزیزانشون باشن. در این روز، در روز ولنتاین، روز 26 بهمن، با شاخ گلی در مقابل زندانها، با گرفتن عکسشون صداشون باشیم، انعکاس صداشون باشیم و بگیم که ما اجازه نمیدیم قلبشون از تپش باز ایسته. اگر جمهوری اسلامی اونها رو به زندان افکنده اما نتونسته عشق و زندگی رو بکشه، همه با هم دیگه در این روز ولنتاین فریاد بزنیم نمیگذاریم، اجازه نمیدهیم که قلبشان از تپش باز ایستد.